درود بچه ها. تو کانال نوالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. دوستان، با توجه به اینکه خیلی از بچه‌ها در رابطه با مفهوم بی‌عملی سوال داشتم، من ترجیح دادم این ویدیو رو با یه تعداد سوالات متفرقه تو این حوزه شروع بکنم و یه سری مباحث تکمیلی هم در رابطه با این مفهوم بی‌عملی خدمتتون ارائه کنم تا دیگه ابهامی درش وجود نداشته باشه. بنابراین نمونه‌های بی‌عملی رو توی ویدیو بعدی خدمتتون پرزنت خواهم کرد. خب، سوال پرسیدن که ممکنه در مورد عمل اقتدار صحبت کنیم. عمل اقتدار میتواند هر چه باشد. برای هر منظوری که بر حسب موقعیتی که کالبد انرژی سالک درش قرار میگیره میتونه تنظیم و طراحی بشه. شایسته هستش که در این موارد سالک مبارز خلاق باشه بچه‌ها. عنصر خلاقیت رو در خودتون پرورش بدید. چون هر کدوم از شما به تنهایی یک خالقید. دقت می‌کنید. این ظرفیت در کالبد انرژی شما هست. به چه طریق؟ از طریق مرکز اراده‌ای که در شما قرار گرفته که شما رو مختار میکنه در خلق هر آنچه که میتونید در خودتون بپرورانید. چون خلق شما به هیچ وجه جدا از شما که نیست. دقت میکنید؟ شما به تنهایی یک کیهان هستید. شما در خودتون چیزی رو خلق میکنید. بیرون وجود نداره. چیزی به نام بیرون توهم بیش نیست. بنابراین هر عملی که شما میتونید طراحی بکنید که بازتاب و انعکاسی از قدرت شخصی شما در کیهان به جا بذاره میشه عمل اقتدار. یک فوت کردن، یک توف کردن، یک ادرار کردن، یک نگاه چپ کردن، یک کلمه از دهان از گلوگاه جاری کردن، یک بیت شعر خوندن و هر چیز دیگه، یک ژست اقتدار گرفتن، دو کف دست رو به هم زدن. اما اقسام این اعمال وقتی که قصد جنگجو متمرکز باشه در حین اجرای اون عمل میتونه نقش یک عمل اقتدار رو بازی بکنه. داشتم فکر میکردم که چطور باید از بی‌عملی در جهت دفاع کردن و نیرومندتر کردن تونال بهره برد. منظور این که کارهای ماتریکسی که جزو وظایف ما هستن و گاه برای کسب درآمد به آنها نیاز داریم را اگر بی‌عملانه انجام دهیم. خب اینجا باید خدمتتون عرض کنم که نباید مخلوط کنید این قضیه ها رو. این نباید این مفهوم رو به ذهنتون متبادر کنه که من قراره کاری غیر از اون وظیفم انجام بدم. خیر، شما وظیفت رو انجام میدی، منتها چاشنیش رو بی‌عملی میکنی که فشار پروازگر، فشار ماتریکس بر تو سرشکن بشه. دقت میکنیم؟ این که مثل یک انسان عادی، یک عنصر عادی تونال با جابهای تونال برخورد نکنی که تو رو متراکم کنه، چگالیت رو فشرده تر کنه. اوکی؟ و حالا بحث امروز ماست، بهش خواهم رسید. آبرار میگوید وقتی که تازه وارد دنیای دونخوان شده بودم عادت داشتم که مدت مدیدی تلویزیون تماشا کنم و آنها به من میگفتند که خب باشد به ما چه، این برای همه عادی است، ما ممکن است 2 ساعت وقت صرف این کار کنیم. اما آنها درسی از آن ساختن. دونخوان گفت باشه میتونی روزی 2 ساعت تلویزیون تماشا کنی، تلویزیون تماشا بکن اما خاموش باشه، روشنش نکن. بنابراین جلوی دستگاه تلویزیون می‌نشستم و به آن خیره می‌شدم. پس این انجام بی‌عملی بود. این مثالی از بی‌عملی است. بله، کاملا درسته. و شما بی‌عملی خودتان را انجام دهید. در واقع مرز بین بی‌خردی که تونال را به فنا می‌دهد با بی‌عملی چیست؟ میرسیم امروز قشنگ براتون تشریح می‌کنم، در عمل متوجه خواهید شد که چیه و خواهید دید که بی‌عملی نهایت خرد اتفاقا. چرا؟ چون شما وقتی سازوکار ماتریکس رو ندونی که چی داره عمل میکنه، نمیتونی فلسفه بی‌عملی رو قشنگ درک بکنه دیگه. واضحه که کارت مهمل یا جنون تلقی خواهد شد. و اگر اینطوری بخوای نگاه کنی دقیقاً میشه تعبیری که شما به عنوان بی‌خردی به کار بردی. عجله نکنید، بهش میپردازم. و توی این مثال هم بگم که مثلا پشت کامپیوتر نشستن هم همینطور. اگر کسی اعتیاد داره به بازی‌های کامپیوتری هم همینطور، پشت سیستم خاموش بشینه. اما نه بدین معنا که کل کار و زندگیشو تعطیل بکنه بیاد 24 ساعت بس بشینه. این نباید چنین تلقی ازش داشته باشیم. خیر، بلکه بدین معنا که اون فرمان ذهنی که این رو پشت کامپیوتر خوب نگه می‌داره که آگاهی‌ها رو از درون اسکرین ببلعه، این فرمانه رو متوقف کن. که بهش خواهم پرداخت و بیشتر قضیه روشن خواهد شد براتون.
ظرف شستن را چگونه به عمل اقتدار تبدیل کنم؟ وقتی که آگاهانه باشه، خیلی راحت. ببینید اولا که عمل اقتدار ما وقتی به کار میبریم، نه بدین معناست که شما کاری رو تبدیل کنی به عمل اقتدار. خیلی عمل اقتدار باید موجز و مختصر و بهینه باشه. به چه معنا؟ به این معنا که قصد شما رو متمرکز کنه. قرار نیست شما صبح تا شب در حین انجام اعمال اقتدار باشید. فرضاً کسی که میخواد از یک مجموعه تونالی خداحافظی بکنه، شایسته هستش که یک عمل اقتدار رو چاشنی وداعش بکنه. قرار نیست شما چیزی رو تبدیل به عمل اقتدار کنی. عمل اقتدار یک هدفی داره، بستگی داره اون هدف چیه. شما فرضاً توی این مثال یک عمل اقتدار طراحی میکنی بدین معنا که وقتی من وداع میکنم، بدرود میگویم، دیگر پشت سرم را نگاه نمیکنم، تا بدین ترتیب این تصمیم گیری خداحافظی من در مسیرن قدرت تولید بکنه برام. این شد هدف اون عمل اقتدارم. اوکی؟ به همین ترتیب هر چیزی میتونه یک عمل اقتداری در واقع داشته باشه توسط سالم. سوال پرسیدن جایگاه بی‌ترحم باعث از بین رفتن تونال میشه؟ سوال خوبیه. در نگاه اول ممکنه مهمل باشه، ولی سوال یه خورده کلیدیه. ببینید جایگاه بی‌ترحم تونال رو کوچک میکنه. حواستون رو جمع کنید. یعنی چی؟ یعنی اینطور نیست الهی به امید تو من نسبت به همه چیز بی‌ترحمم. خب فردا فرضاً مادرت و پدرت رو از دست میدی، میگی ای بابا بوی خاک بر سرم شد، فلان شدم، بیسار شدم. ببین این قضیه اینه که شما تونالت کوچیک میشه. دقت میکنی؟ و اگر آماده نباشی همانا رفتن به میدان جنگ با دست خالیه. بنابراین شما باید موقعیت تونالت رو اول درک بکنید دیگه، وگرنه نیستش که هر کسی از گرد راه برسه پیوندگاه رو بفرسته جایگاه بی‌ترحم من میخوام به دیدن برسم. خیر، یک لوازم تونالی میخواد دیگه. همجور الهی به امید تویی که نیست. بنابراین پاسخ مثبته. این قضیه باعث میشه که ششتانگ حواس سالک جمع باشه که چه میکنه. شمنها استعداد ذاتی عجیبی در هل دادن پیوندگاه به موقعیت بی‌ترحم داشتن. چرا؟ چون واضح بود دیگه، تا زمانی که داشتن عشق می‌ورزیدن، ولی وقتی که از دستش میدادن بلافاصله پیوندگاه رو به جایگاه بی‌ترحم سوق میدادن. مثل دون خوان که با عشق کنار فرزندش، کنار پسرش کار بنایی مثلا انجام میداد، و لحظه‌ای که فرزندش از اتفاق میفته خورد و خمیر میشه، پیوندگاه رو هل میده، نه تنها به جایگاه بی‌ترحم بلکه اون طرفتر، یعنی معرفت خاموش، که دقت دیدن رو ادراک بکنه و ببینه که هیچ رحمی در این کیهان وجود نداره. بالاترین مرتبه بی‌ترحم دیگه دیدنه دیگه. خیلی خب اینم از این. اما برای اینکه من خورده جلوتر برم، یکم میخوام با مثال براتون شرح بدم که حتی تو کتب کارلوس کاستاندا هم شما میبینید بی‌عملی آنچنان که شایسته است پرداخت نشده. خب من باز تکرار میکنم، یعنی شما فکر میکنی چند درصد از معرفت ناوالیسم رو کاستاندا تونسته به رشته تحریر در بیاره؟ اصلا در مورد نات دوینگ که چیزی نگفته. دون خوان که بیشتر سکوت میکرده. اصلا اون تایمینگی که مختص آموزش بی‌عملیه توسط ناوال به شاگرد، کارلوس کاستاندا بیش از حد خنگ بوده که بفهمه این قضیه رو. بنابراین شما یک خلأ عجیبی رو احساس میکنی توی این فضا. یه لیستی از انواع خاص بی‌عملی ها رو براتون ارائه میکنم که این بر حسب تجربیات شخصی منه. خب با این حال این لیست کامل نیست و شخص به شخص متغیره. فقط تحت عنوان یه سری مثال هایی براتون ارائه میکنم که دیدتون باز بشه. اوکی؟ چرا میگم توی آثار ناوالیسم خیلی کم پرداخته شده؟ شما میبینید که دون خوان از حذف تاریخچه شخصی میاد حرف میزنه. خب کسی نمیپرسه یعنی چی؟ خب این هم نوعی بی‌عملیه دیگه. یا شکستن عادات روزمره یعنی چی؟ یعنی صبح تا شب من فقط بیام برعکس عاداتم عمل بکنم که بخوام فرمان ذهن رو متوقف کنم. خب ببینید نمیشه خطی برداشت کرد دیگه. یا حذف تاریخچه که من کل تاریخچه‌مو همین الان بسوزونم برم تو بیابون بخوابم. نیست دیگه. خب این در دوره مدرن که اینطور نیست. شاید در گروه ناوال میشد چون این چیزی محقق بشه، اما در دوره مدرن جوابگو نیست این واقعا. یا فقط برن تو تمرکز مدیتیشن دیگه در نیام، اینم باز معنی نداره. از دست دادن خود مهم بینی. بعضیا هستن ذهنشون یک بعدیه، با اینکه خیلی سالها توی عرصه عرفان و معرفت و این تو قضیه ها کار کردن، میگن نه ببین نگاه کن، اینو خواستم بهت بگم که تو خودبینی، اصلا ماشیتو گرفتم، خیلی ذوق میکنن. اینا که اصلا کرکرهشون پایینه، اصلا یعنی بد رفتن، فکر کردن تو کلاس مقطع لیسانس ریاضی هستن ماچ استاد رو بگیرن. اینا که اصلا کلا غلطن.
از دست دادن خود مهم بینی، بله یک بیعملی هستش که یکی از ارکان مهم انضباطه، به خصوص در دوره مدرن. اما واجه هدفی، شما باید اول هدف بیعملی رو بفهمید. این عمل اقتدار باز خودش یک بیعملیه که بچه‌ها سوال کردم. اما شما وقتی هدف رو نفهمی که نمیتونی که جایگاهش رو درک بکنی، بعد اون اثر مطلوب رو نخواهد گذاشت، چون خودت اثر نادانی داری یک عمل رو انجام میدی. سالک باید تک تک اعمال خودش دانش کافی داشته باشه. مثلا عنصر کلیدی در عمل کردن شناخت عمله. من قبلا هم بهتون گفتم آقا جان مثلا عمل که مهم نیست، بی عملی هم حالت خاصی از عمل دیگه. در واقع ما میایم not doing رو عمل میکنیم دیگه. یه سری استراتژی هایی هستش که شما از خودتون بروز میدید. این اگر شناخت کافی پشتش نباشه، هدف و چفت و بستش معلوم نباشه، خب اون چه انتظاری داری وقتی من ندونم که این عمل به چه خاطر هست؟ پرسیده بودن حذف تاریخچه یعنی اینکه بیایم کل زندگیمون رو مثلا بسودیم بگیم خب نه، من که چون این کاری نکردم، حالا شما میخواید برید آزاد. مثال هم زدم وقتی که من اومدم کتاب دومم رو یادداشت‌هاش رو جمع‌بندی کنم، یک آن به این نتیجه رسیدم که این عملم انرژی خواریه و تضاد داره با اهداف غیر شخصی تجریدیم. همونجا گرفتم سوزوندمش. آیا بدین معناست که عکس‌های زندگی من برم همون لحظه تمامی آلبومامو بسوزونم، برم کنایه‌گیری بکنم بلا؟ خب بدین معنی نیست که هدف داشتم. اول شناخت کافی رو نسبت به اون هدف پیدا کردم، بعد دست به عمل زدم و لحظه‌ای که دست به عمل زدم دیگه مسئولیتش رو پذیرفتم دیگه. میدونم که راه بازگشتی ندارم. اما به راستی این بی‌عملی‌ها چه شکلی امکان پذیره؟ من ناچارم بیام براتون مثال بزنم. جناب پاتانجالی اگر شما به سوتراهاش مراجعه بفرمایید، یه سری جملات قصاری دارن دیگه، هر کدوم از این مردان معرفت به وفور میتونید ردیف بکنید برای خودتون که شامل دستورالعمل‌هایی میشن. برای مسیر مبارز هم میتونه به درد بخوره. دقت بکنید، نمیگم همشون به درد میخوره، ولی میتواند به درد بخورد. این دوتا جمله فرق دارن به لحاظ منطقی با هم. اون جملات قصار رو بهش میگن سوترا. حالا سوتراهای پاتانجالی میاد نمونه بارز بیعملی رو اینطور تعبیر میکنه که شما ضد اون فرمانی که ذهن به تو القا میکنه عمل کن. یعنی چی؟ بیعملی یعنی ضد اون عمل. اما ما تو نابالیسم مدرن حالت کلی تری رو میایم اینکلود میکنیم. چرا؟ چون واضحه دیگه. ما قبلا هم مثال داشتیم، بچه‌ها سوال کردن که آیا باید ضد فرمان بیگانه عمل کرد و ما هم جواب دادیم این قضیه باعث میشه شما بیشتر متمرکز بشی به فرمان بیگانه. تا اینجا میتونیم بگیم که ضد عمل یک حالت خاصی از بیعملی، اما بیعملی خیلی گسترده تر از این قضیه ها هست. بنابراین شما از سوتراها هم میتونید استفاده کنید. حالا چرا ما بسنده نمی کنیم به این سوتراها و انواع و اقسام این دستورالعمل‌های قدیمی و کهن؟ دلیلش اینه که در دوره مدرن اونقدر تضادها زیاده و آگاهی کیاتیکه که ما نمیتونیم نسخه پیشی کنیم. بگیم فرضاً کسی که درگیر انرژی غمه، اندوهگین، غم زده است، حال و حوصله نداره، بره ضدش عمل کنه، بره چی میدونم فقط شادی کنه. فرمان دیگه. پروازگر بیگانه بهش فرمان میده تو غمگینی، تو اندوهگینی، هیچی نداری، باید بمیری فلانی. اما اقسام احکام منفی و عرض به خدمتتون اندوهگین کننده رو بهش القا میکنه و بیعملیش یعنی اینکه بیاد شاد باشه. خب بله، ممکنه برای شاگردان آقای پاتانجالی این عمل بکنه، ولی برای من سالک مدرن خیر. چرا حالا این اتفاق میفته؟ من باز مثال میزنم. فرض کنید من عاشق یک دخترم و میدونید که عشق هم یک نوع جنون دیگه. پروازگر همش به هم القا میکنه که وای اون چقدر خوشگله، وای مثل اون پیدا نمیشه در جهان، آسمان دهم باز کرده، اون تلپی افتاده، تو چقدر بی ارزه‌ای که نمیتونی بری، نمیدونم به دستش بیاری. اما اقسام اینها این منو اندوهگین میکنه، انرژی خواری میکنه. من تنها با بیعملی میتونم از چنین منجلابی در بیام. با این مثال خواستم کاربرد بیعملی رو بهتون بگم. حالا این ضد عمل رو بخوایم ملاک قرار بدیم چیه؟ اینه که فرمان صادر کنیم، بگیم که آقا جان نه اون زشته، اون دختر زشته، من متنفرم ازش. خب چه اتفاقی میفته؟ باز دوباره منو متمرکز به اون قضیه نگه میداره. پروازگر میگه زشته، خاک تو سرت، مثلا 60 سال سن داری نتونستی یکی رو پیش خودت نگه داری، فرزانه از کفرهای تاریخچه شخصی استفاده میکنه، خاک تو سرت، لیاقت اون رو نداری. مثلا از حفره‌های تاریخچه شخصی. اینم خواستم براتون مثال بزنم که پروازگر چطوری از حفره‌های تاریخچه شخصی نفوذ میکنه تا فرمانش رو بزنه، کبود کنه دیگه این درخشندگی پیله انرژیت رو بقاپه. یغماگرن دیگه اینها.
بنابراین واضحه که من بخوام حتی یه دونه اتیکت بردارم بنویسم که آن دختر مثلا زشت است، بد است، اصلا چه میدونم خنگ است، هر چی بزنم بچسبونم اینجا، اون پروازگر 10 برابر نیروش بیشتر میشه. چرا؟ چون این قضیه منو متمرکز نگه داشته. بنابراین میفهمید که مفهوم بیعملی خیلی چیز کلی تری هستش و اگر بخوام یک توصیفی از بیعملی داشته باشم میشه هر عملی که از جاذبه کافی برخوردار باشه برای آگاهی شخصی سالک تا او رو از تمرکز بر فرمان بیگانه رها بکنه، اون میشود یک بیعملی استاندارد برای مبارز مدرن در مسیر معرفتش. دقت فرمودید. خیلی خوب بچه‌ها، دیگه آماده شدید که اون لیستی از نمونه‌های بیعملی رو که واسهتون آماده کردم خدمتتون ارائه بکنم و در عمل قشنگ متوجه بشید که این بیعملی چقدر در زندگی روزمره سالک پرکار برده. این نمونه‌ها رو موکول می‌کنم به ویدیوهای بعدی، پس با ما همراه باشید. حمایت از کانال نوالیسم مدرنم مثل همیشه یادتون نره.